ادب و احترام خدمت شما همراهان گرامی و کاربران عزیز چنل ارزینو. خوش اومدید به چنل خودتون. خب بچه ها، یه بار دیگه در خدمتتونیم و امروز براتون دو تا برنامه در نظر گرفتیم. یکی اپلیکیشن ماینر فوق العاده خفن و فوق العاده جدید ارز بیت کوین هست که براتون ساتوشی ماین میکنه. این اپلیکیشن تقریباً 20 روزه که اومده، از 2 دسامبر اومده و امروز که 22 دسامبر ما در خدمت شما هستیم 20 روزه که منتشر شده و اپلیکیشن جدید و داغ هستش. میریم اول سراغ آموزش اپلیکیشن و بعد از اون دیگه انشالله میریم و میخوایم یه ربات تلگرامی بسیار خوب، بسیار معتبر و برداشت آنی به کیف پول فاست پی داره که میخوایم اون رو هم بهتون بگیم که شما چجوری بتونید داخل اون ربات هم ارز دوج کوین هم ارز پپر رو شما بتونید برداشت کنید. پس با ما همراه باشید عزیزان دل. اگر از این سبک ویدیوهای درآمدی هم خوشتون میاد، لطف کنید چنل ما رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو روی آل یا همه قرار بدید که وقتی ویدیویی برای شما آپلود میشه اعلان یا اون پیامکش برای شما ارسال بشه. بدون فوت وقت بریم سراغ آموزشا. خب عزیزای دلم، ما گوشیمون رو انتقال دادیم روی صفحه دسکتاپمون که دیگه روی گوشی آموزشا رو بهتون بدیم و چون همتون دارید با گوشی کار میکنید با گوشی راحت تر هستش. خب اپلیکیشن امروز و ربات امروز رو شما داخل صفحه دارید میبینید و مشاهده میکنید. من لینک هم اپلیکیشن هم لینک ربات هم لینک یه قندشکن جدید ایرانی و بسیار قوی رو براتون قرار میدم که توی ویدیو قبلی هم توی وبسایتمون قرار دادم. اپلیکیشن قندشکن خیلی خوبه که خودم هم الان دارم ازش استفاده میکنم. واقعا اپلیکیشن خفنی ایرانی هم هستش و شما میتونید با هر بار متصل شدن که آنی هم متصل میشه میتونید 2 یا 3 ساعت رو شما باهاش کار کنید که الان خودم میخوام این اپلیکیشن ها و آموزش امروز رو با همین قندشکن متصل بشم و باهاش آموزش ها رو بدم. خب میبینید که چه سرعتی برای ما متصل شد و الان ما از این قندشکن خارج میشیم و میریم سراغ آموزش ها. لینک این اپلیکیشن و ربات رو هم به اضافه لینک قندشکن رو براتون داخل وبسایت و معذرت میخوام یا وبلاگ چنل ارزینو قرار میدیم. داخل دیسکریپشن و کامنت ها فقط لینک وبسایت رو قرار میدیم. شما روی لینک وبسایت بزنید و مابقی لینک ها و چیزهایی که شما نیاز دارید داخل وبسایت قرار دادید. خب شما وقتی که رفتید و اپلیکیشن رو دانلود کردید یا لینکش از توی وبسایت برداشتید، کافیه دیگه بعدن شما رو مستقیم به پلی استور هدایت میکنه اون لینک و شما بعد از اینکه دانلود و نصبش کردید این صفحه برای شما باز میشه. شما کافیه قندشکنتون روشن باشه و این صفحه براتون باز شه. اینجا شما کافیه که روی همین گوگل بزنید تا اگه یه دونه ایمیل دارید، اگه چند تا ایمیل دارید، یکی رو انتخاب کنید و ثبت نام براتون انجام بشه. اما قبلش یه نکته‌ای میخوام بگم، اونم اینه که ما کد پاداش یا کد معرف رو کنار لینک توی وبسایت قرار میدیم. اگه اون کد رو شما برداشت کنید و بیارید توی این کادر وارد کنید، همون ابتدای کار به شما 10 ساتوشی تا 20 ساتوشی متغیر برای شما واریز میکنه. این اختیاریه، هیچ اجباری هم در کارش نیست. همونجور که ببینید خودش هم اومده گفته که اختیاری، اما چون که من باید بازگو کنم و برای شما بگم، الان دیگه اومدم و بهتون گفتم که اگه کد رو قرار بدید متغیر بین 10 ساتوشی تا 20 ساتوشی همون ابتدا توی بالانستون وقتی وارد میشید مشاهده میکنید. من خودم کدی رو نزدم و به شما هم گفتم اختیاری، هر کی دوست داشت میزنه، هر کی دوست داشت نمیزنه. خب شما اینجا کافیه که روی این کادر سبز رنگ بزنید، ایمیلاتون رو خودش براتون بالا میاره و کافیه یکی از ایمیلاتون رو انتخاب کنید و ثبت نام براتون به راحتی تمام شکل بگیره. بعد از اون اینجا دیگه وارد صفحه ماینر میشه. اینجا بچه ماینر ابتدا برای شما کاملا حروفا 0 و برای اینکه برای شما کار کنه شما باید بیاید این پایین جایی که اینجا تایمر وجود داره گزینه کلیم هست. شما کلیم رو میزنید و وقتی که زدید برای شما 4 ساعت، یعنی اون تایمر 4 ساعت شروع میشه به کم شدن. هر 4 ساعت باید بیای 3.5 گیگاهش میده و رایگان کلیم رو بزنید. بعد از اینکه کلیم 4 ساعت رو زدی بچه‌ها، این پایین شما میتونی، یعنی خود اپلیکیشن گفته که 10 تا تبلیغ میتونی ببینی، به ازای هر تبلیغ 6.1 گیگاهش بهت میده و مدت زمانش هم 24 ساعته. یعنی بعد از اینکه این 4 ساعته رو زدی این تبلیغا رو هم ببین، 10 تا رو که 10 تاش میشه به عبارت 60 گیگاهش که برای 24 ساعت اعتبار داره. اما نکته‌ای که این اپلیکیشن رو واقعا خفن کرده و اونم چون جدید هست، تازه هم اومده، حالا هم وجود داره که شما میتونید درآمد و ساتوشی بسیار فراوانی رو ازش بگیرید، چیه؟ اونم اینجاست بچه‌ها. شما روی این گزینه دیلی تاسک
در 24 ساعت یک بار باید واردش بشید. دیلی تست رو میزنید، وارد قسمت کلیم یا همون دیلی تست یا همون لاگین میشید. اینجا میبینید که کلمه لاگین زده، من کامپلیت کردم گرفتم قبلا، اما برای شما اینجا کلیم بازه و کلیم رو که زدید اینجا برای شما لاگین میشه و بعد از اینکه لاگین شد شما باید اینجا برگردید از صفحه بیاید بیرون و بعد از اینکه اومدید بیرون اینجا بچه‌ها زده دراو، اینجا روی دراو بزنید و وارد گردونه یا اسپین رایگانش بشید. وقتی که وارد شدید، چون یه دونم که کلیم روزانه زدید و به شما یه اسپین داده که هر روز میده روزی یک بار، وقتی که وارد شدید اینجا این وسط روی گزینه دراپ بزنید. اگه من چون الان ندارم بزنم اینجا ارور میده، ببینید که گفته هنوز تیکت یا اون یه دونه رو بهت وقتش نشده و چون من قبلا گرفتم ازشون، اگه اینجا روی ریکورد یا هیستوری بزنم میبینید که من اینجا اومدم قبلا این پاداش روزانه رو ازشون گرفتم و 2 تا اگه اشتباه نکنم 500 گیگا هش رو به ما پرداخت کرد و 2 بار اومدم این گردونه رو چرخوندم و هر بار 500 گیگ به ما پاداش داد. خب شما هم پس وقتی که وارد شده دیلی تست رو بزنید اینجا روی دراپ میزنید، اینجا گردونه روی علامت سوال میچرخه و روی یکی صبر میکنه، میسته، به شانس شما دیگه نشون میده که چه مقدار به شما تعلق میگیره. تا 20000 گیگا هش هم داخلش وجود داره که کم در هفته حداقل 4-5 بارش رو بالای 10000 یا 5000 به شما تعلق میگیره که هر باری که بهتون تعلق بگیره بچه‌ها کلی ساتوشی میده. یه دفعه به خود من یه اپلیکیشن دیگه که شباهتی به این داره 20000 گیگا هش که به من تعلق گرفت برای 4 ساعت، توی 4 ساعت 120 ساتوشی برای ما ماین کرد. اینو گفتم که در نظر داشته باشید. خیلی خفنه اسپینش. خب پس این از قسمت اسپینش بود که گفتم و تبلیغم که گفتم 10 تا رو باید در روز بزنی و بیایی تا ماین تو برات به صورت ابری ساتوشی برات ماین. الان من چون که تازه شروع کردم این اپلیکیشن رو پیدا کردم، اینجا نزدیک 5 ساتوشی برای ما ماین کرده و اگه الان کلیم بعدی باز بشه و بسته به شانسم 10000 گیگا هش برای 4 ساعت بخوره، یعنی من 4 ساعت آینده دیگه میتونم برداشت 20 ساتوشیمو بزنم و هر زمانی که بزنم اسکرین شاتشو بلافاصله توی کانال تلگرامی برای شما قرار میدم. خب گزینه بعدی که مهمه گزینه برداشت. این پایین بچه‌ها روی کیف پول باید بزنید و اینجا گزینه ویدرو رو شما باید کلیک کنید. اینجا برای شما 3 تا گزینه آورده که زد پی دی رو ما اصلا نمیتونیم تحریمیم. حالا ان شاءالله که سال‌های آینده یا ماه‌های آینده باز بشه برای ما ایرانی‌ها. اینجا اسپید رو انتخاب می‌کنید که من توصیه‌ام اسپید والت هستش، والت خیلی خوبیه و میرید داخل اسپید والت، آدرس لایتنینگ آدرس که اینجا هم زده مثالشو که گفته اولش با INPC شروع میشه، میرید توی اسپید والت و کدی که با INPC شروع شده برای شما رو کپی میکنید، میارید اینجا وارد میکنید و بعد از اونم 20 تا ساتوشی به بالا اگه داشته باشید روی آل میزنید و براتون پر میشه و برداشت رو میزنید، آنی براتون برداشت میشه. گفتم چند لحظه پیش من اثبات برداشتشو فردا دیگه براتون توی کانال تلگرامی قرار میدم. خب اینم از روال برداشتش بود. شاید بعضی بچه‌ها سوال داشته باشید که چرا از اسپید والت برای ما ویدیو نمیذاری و برداشتش به صرافی ایرانی برای ما ویدیو نمیذاری. خیالتون راحت باشه، توی هفته‌های آینده یعنی 1-2 هفته دیگه میخوام هم یه ویدیو از والت آف ساتوشی، یعنی توی یه ویدیو میخوام هم والت آف ساتوشی هم اسپید والت هر دوتاشو به صرافی بیت پین میخوام برداشت کنم که توی یه ویدیو برای شما ویدیوشو میگیرم، یعنی از پروسه برداشت به صرافی و توی صرافی تبدیل کردن به ریال رو همه رو میگیرم و براتون میذارم، نگران نباشید. اما الان فقط وقت ماین کردنه. خب این بود از آموزش اپلیکیشن، چیز خاص دیگه نداره. روی پروفایل هم که بزنید اینجا کد رفرال گیری شما به علاوه کد پاداشی که بهتون اول ویدیو گفتم رو میده. شما روی اینوایت فرند میزنید و اینجا کپی رو میزنید و لینکتون به همراه کدتون کپی میشه توی گروه رفرال گیری ارزینو. اون لینک رو رها میکنید تا کاربرای دیگه با لینک شما وارد بشن و پاداش خوبی به شما تعلق بگیره. خب بریم سراغ ربات تلگرامی که دیگه تایم ویدیو هم طولانی نشه و حوصله شما عزیزانم سر نره. ربات تلگرامی ربات بسیار خفنیه بچه‌ها، رباتی که شما داخلش هم ارز پپه هم ارز دوج کوین رو به شما پرداخت میکنه و آنی هم هست برداشتش. الان هم برداشت میزنم براتون، لینک اینم براتون توی وبسایت و وبلاگمون قرار میدم. شما بعد از اینکه روی لینک زدید بچه‌ها اینجا یه نکته‌ای داره که براتون خیلی شاید قابل توجه باشه. شما این اپلیکیشن با قند شکن کاملا مخالفه. درسته که توی تلگرام هستش اما قند شکن اگه روشن باشه اصلا کار نمیکنه. حالا باید چیکار کنیم؟ شما قند شکنتون تا زمانی باید روشن باشه که روی این کلیک اوپن مینی اپ یا استارت گیم یکیش بزنید. وقتی که روش کلیک کردید
بلا فاصله برمیگردید میرید توی قندشکن و قندشکن رو کاملا خاموش میکنید. این روال این رباته. پس من رفتم روش کلیک کردم، وقتی که هنوز باز نشده بود گزینه پنجره رو زدم، رفتم توی قندشکن رو لغوش کردم و کلا پنجره قندشکنم بستمش. بعد از اون دیگه شما وقتی که وارد ربات بشید دیگه اینجا میبینید که چون که وارد شدید و قندشکنتون هم خاموشه، کپچاش خودش برای شما تیکش زده میشه و اینم قابل توجهه بگم که بدون قندشکن هم شما میتونید رفرش کنید یا بارگذاری مجدد بزنید. من بارگذاری مجدد رو که بزنم میبینید آنی بالا میاد، چون که برداشتیش به فاصله هستش و حالا نمیدونم به خاطر اونه یا به خاطر چیز دیگه قندشکن رو قبول نمیکنه. اگر روشن باشه اینجا هر چی شما اسپین یا ریوارد بزنید پاداشا به بالانستون اضافه نمیشه. خب شما وقتی که وارد شدید هیچ ایمیل هیچی نمیخواد، اینجا فقط این بالا بچه‌ها گزینه پپه داره. شما اگر روش بزنید و میخواید پپه یا دوج یکیشو باید انتخاب کنید که باهاش کار کنید. دوتاش هم میشه اما یه روالی داره که الان بهتون میگه. حالا برای مثال ما دوج رو انتخاب میکنیم و وارد دوج کوین میشیم. حالا روالش چیه بچه‌ها؟ این ربات اومده هر 10 دقیقه یک بار یه اسپین یا یه فاست رایگان بدون تبلیغ و بدون اذیت به شما میده. حالا چجوری؟ شما اینجا وقتی وارد شدید یکی از ارزها رو برای ابتدای کار انتخاب کنید. بعد از اینکه انتخاب کردیم قندشکنتون هم خاموش بود، این تیک زده میشه، کافیه روی اسپین فور ریوارد بزنید، یعنی چرخش برای جایزه. روش که کلیک کنید بچه‌ها اینجا اسپین شروع میشه به گردش و روی یکی از اعداد میسته به انتخاب خودش. اینجا میبینید که این مقدار به ما داده شد و الان اینجا یه تبلیغ در حد 5 تا 10 ثانیه میاد که ما اینجا قطعش میکنیم، یعنی تمومش میکنیم و برمیگردیم توی صفحه و اینجا میبینید که گفته اگر میخوای یه تبلیغ ببینی و من این پاداشو دوبل کنم باید روی گزینه صورتی رنگ یا بنفشنگ بزنی، اگر که نمیخوای روی کلیم بزن. حالا چون من نمیخوام تبلیغ ببینم روی کلیم میزنم و اون مقدار به موجودی دوج کوین من اضافه شد. ببینید که ساکسسفول هم خورده و اضافه شده و این اسپینایی هم که توی امروز چرخوندم 2 تاست. و اینم بگم که بعد از این که شما اسپینو چرخوندین اینجا 600 ثانیه شروع میشه به کسر شدن که میشه تقریبا 10 دقیقه. یعنی هر 10 دقیقه تایمر گوشیتون رو یه جوری بذارید که یه بوقی بزنه، هر 10 دقیقه وارد بشید در طول روز و اسپینتون رو بزنید. بعد از اینکه اسپینتون رو زدید و هر زمانی که دلتون خواست و هر زمانی که مبلغش یه مقدار قابل توجه بود میتونید برداشت کنید. با اینکه مینیمم برداشتش هم خیلی کمه، هم برای دوج کوین هم برای پپه. برای دوج کوین شما کافیه که این نوار پایین بچه‌ها روی ولت بزنید. اینجا می‌بینید که مینیمم دوج کوین اومده گفته 301 هستش، یعنی خیلی پایینه. دوج کوینی که هر یه دونش 20 سنته، این مینیممش 301 و برای پپه هم فکر کنم 30 خورده ایه. حالا پپه رو انتخاب می‌کنیم و مینیمم پپه هم 35 دونه پپه برای ما واریز می‌کنه که چون من یه بار دوج رو زدم و یه بار پپه رو زدم، هم تونستم پپه بگیرم هم تونستم دوج کوین بگیرم. برداشتش هم که هر دو تا رو میتونید برداشت کنید، هیچ فرقی نمیکنه. اینجا کافیه برای برداشت کردن اینجا گفته که ایمیل فاست پی تو اینجا وارد کن. ما اینجا برای شما خالی هسته، شما ایمیل فاست پیتون رو وارد میکنید. اگر هم فاست پی نمیدونید چیه، الان لینک آموزش فاست پی این بالا ظاهر میشه براتون و روش بزنید و 0 تا 100 آموزش فاست پی رو ببینید. بعد اینجا ایمیل فاست پی رو که باهاش ساختین رو میزنید و ویدرو رو که من بزنم این مقدار پپه برای ما واریز میشه. حالا اینجا ما روی ویدرو میزنیم، حساب میکنیم تیک کپچا بخوره، حتما باید قندشکنتون خاموش باشه که خودش براتون تیکش بخوره. کانفریم رو میزنیم و اینجا میبینید که گفته برداشت با موفقیت به فاست پی واریز شده و اینجا میبینید که 0 شده و موجودیمون دیگه از ابتدا میتونیم باز دوباره اسپین بزنیم و بالانس بگیریم. حالا میریم روی دوج کوین. بچه‌ها البته من این توضیحم بدم که برداشت یکی از ارزها رو میتونید برداشت کنید. من چند لحظه پیش به اشتباه گفتم هر کدوم میتونید برداشت کنید، نه، یکی رو. یعنی شما پس وقتتون رو کلا روی یه ارز تلف کنید. اگر میخواید پپه برداشت کنید کلا اسپیناتون رو پپه بزنید، اگر میخواید دوج برداشت کنید کلا اسپیناتون رو دوج بزنید. چون الان که پپه برداشت کردم موجودی دوج کوین من هم 0 شد. البته اینم بگم که هر باری که شما یه اسپین رو بزنید، مثلا پپه رو که بزنید مثلا 10 بار بزنید، بعدن که بیاید این کد رو باز کنید برید روی دوج کوین، چون دوج کوین هیچ اسپینی نزده بودید، همش پپه زده بودید، معادل همون پپه دوج هم بهتون نشون میده که بعد بتونید دوج هم اگه دلتون خواست برداشت کنید، یا برعکس دوج رو میزنید و معادلش پپه رو هم بالانسش نشون میده و میتونید یکی رو فقط برداشت کنید. الان من پپه رو برداشت کردم و کلا برای ما 0 شد. خب حالا ما میریم و وارد میشیم داخل فاست پی ببینیم آیا این واریزی فاست پی یا همون پپه برای ما
اومده به ولتمون نشسته یا خیر. اینجا فاست پی رو ما توی مرورگر کروممون سرچ می‌کنیم تا برای ما بالا بیاره. خب بالا اومد. وقتی که بالا اومد میریم اینجا توی قسمت تاریخچه بچه‌ها. خب اینجا می‌بینید که از ربات کوین فری مینی اپ برای ما همون 293 و خورده ای پپه توی 22 دسامبر برای ما واریز شده. این هم از اثبات واریزی ارز پپه از ربات تلگرامی به فاست پی که اثبات واریزیشو براتون قرار داده. خب بچه ها این دوتا اپلیکیشن و ربات ویدیوش دیگه به پایان اومد. فقط این نکته رو هم بگم، وقتی که توی ربات کاراتون رو دارید انجام میدید این پایین دوتا قسمت داره، قسمت گیم و قسمت اینوایت فرند یا همون رفرال. قسمت گیمش رو اگه بزنید، من خداییش از گیمش سر در نیاوردم، یکی دو بارم رفتم بازیش کردم اما نفهمیدم چیه و چی هستش یا چی نیستش. من اینجا هر باری که روی از این اعدادا یا از این شکلکو میزدم نمیدونستم چی هستش. حالا استارت گیم رو میزنم اینجا ببینم چه میده و اینجا یه دونه از کلیکای ما رو گرفت و فعلا که چیزی به ما پاداش نداده. حالا اگه بازم از کاربرا چیزی از این بازی میدونست حتما توی کانال تلگرامی توضیح بده، اسکرین شات بگیره و بگه که این بازی به چه نحو یا به چه شکل است که بتونن کاربرا از این قسمت هم ارز دیجیتال بگیرن. و روی گزینه اینوایت میزنید، اینجا رفرال رو کپی میکنید توی گروه ارزینو یا هر گروه رفرال گیری دیگه که میشناسید لینکاتون رو بذارید تا کاربرا با لینک شما وارد بشن و به شما پاداش تعلق بگیره. خب بچه‌ها امروز ویدیو امروز و امشب ما به پایان رسید و امیدوارم که درآمدهای خوبی رو از این اپلیکیشن و از این ربات بتونید به دست بیارید و اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد بازم میگم خواهشمندیم که کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو روی آل یا همه قرار بدید و اگه داداشم دوست دارید یه لایک هم وسط ویدیوها که دارید نگاه میکنید یه زحمت بکشید لایک هم برای ما بزنید، منت به سر ما میذارید. شما رو تا یه ویدیو دیگه و یه درآمد دیگه به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.